دنیای عجیبی شده. رونالدو پا میشه میره منچستر، مسی میره پاریس سن ژرمن، امباپه میاد رئال و پویام با فیفا میخواد بهتون انگلیسی یاد بده. زیبا نیست؟ اگه دوست دارین مکالمتون تقویت بشه، لیسنینگتون بهتر بشه و با انگلیسی نزدیکتر به محیط آشنا بشید، این ویدیو رو حتما تا آخر ببینید. سلام، من پویام و خوش اومدین به یه ویدیوی جذاب دیگه انگلیسی با گیم. امروز میخوام با گیم فیفا بهتون زبان یاد بدم و خیلی از قسمت هایی مثل کامنتری لاین ها، همون گزارش ها و بخش های مختلف جذاب کریر مود فیفا رو بهتون نشون بدم که توش مکالمات جذابی داره. قبل از هر چیزی خیلی منو خوشحال میکنید که برام کامنت قلب بنفش بذارید، به خاطر رنگ مورد علاقم خوب. چنل رو سابسکرایب بکنید، پیج رو فالو بکنید و بریم سراغ گیم. من استارت رکوردینگ میکنم. من یه اکانت اشتراکی دارم. اکانت اصلی حدوداً 1.5 تا 1,800,000 تومان قیمتش هست اگه میخواین فیفا بازی بکنین، ولی اکانت اشتراکی هزینه‌اش خیلی پایینه و فقط شما میتونید ورژن آفلاین رو بازی کنین. منم بعضی اوقات دوست دارم که بشینم و تمرین بکنم و از گیم لذت ببرم، به خاطر همین نمیرم اکانت اصلی بخرم. وای من عاشق این صدا. EA Sports in game. It's in the game. خب دیگه موس و اینا رو بزنیم کنار و دسته بازی کنیم. دسته که دارم دسته تسکوه و ازش خوب نیست خیلی وقتی که دارمش. Okay, I will talk in English somehow, but I will translate whatever you wanted in Persian too. Here we are at FIFA21 and I just want to play a game, but in a career mode. Look at Mbappe's face, God. It looks like Khabi the Lame. یکی از قسمتایی که تو فیفا خیلی خوبه قضیه موزیکاش، ساوند ترک هایی که براش میگیرن اختصاصی خود فیفا. کریر به معنی زندگی. شما از OBS من رو ببینید. میریم سراغ کریستیانو رونالدو. الان ما کریستیانو رونالدو هستیم. اوکی. خب حالا این قسمت رو واسهتون توضیح میدم. مچ دیفیکولتی یعنی سختی بازی. خواهرم گذاشتم رو بورد کلاس، چون من از بچگی فیفا بازی میکنم سطحشو بالا میدارم. ببینید چند تا سطح داره. بیگینر یعنی کسی که تازه شروع کرده، آماتور یا آدم ضعیف. از آماتور پایین‌تر در واقع بیگینر. آماتور که خواهرم آماتوره. You have little to no experience playing FIFA. میگه که وضع فیفا اصلا خوب نیست، تجربه‌ای نداری. سمی پرو یعنی سمای پرو، ببخشید. سمای پرو یعنی که you have experience playing FIFA and play casually. بعضا فیفا بازی میکنی و تجربهشو داری. چی گفتم؟ پروفشنال که مشخصه دیگه، قشنگ بازی کردی و میخوای که خودت چالش بکشی. You want to be challenged. You're an expert at FIFA. متخصص فیفا. ورد کلاس که خود من اینو بازی میکنم دیگه. این آخریه لژندری یعنی افسانه. You are an expert at FIFA and want to face only the best. میخوای بهترین حالت فیفا رو به چالش بکشی دیگه. هوش مصنوعیشو میذاره که تو رو شکست بده. قسمت بعدی لنگت هست که در واقع تایم زمانی هر نیمه توی فوتبال هست. وقتی اینو تنظیم میکنید میاد اون 90 دقیقه رو تبدیل میکنه، یا در واقع هر 45 دقیقه رو تبدیل میکنه به این بازی زمانی. الان من گذاشتم 5 دقیقه، یعنی هر 45 دقیقه 5 دقیقه بکشه. آره الان حس کنید که اینجا اینترستلره و ما تو فضا نه اینطوری نیست. کارنسیمون یعنی ارزی که استفاده میکنیم دلار، دلارز، و میتونیم به چیا تبدیلش بکنیم؟ یورو، استرلینگ، رهیم استرلینگ و ونگار میشه. European competitions میگه که آیا میخواید مسابقات اروپایی مثل چمپیونز لیگ اینجوری صاحب شرکت بکنید؟ برای انیبلد یعنی فعال ترانسفر ویندو 100% پنجره نقل و انتقالاتی باید باز بشه که ما بتونیم
نگوشیشن بکنیم. نگوشیشن strictness. Set the club and player strictness to negotiate transfers. برای اینکه برامون درخواست خرید بیاد ما باید استراتژی داشته باشیم. خب اینجا استراتژیمون اگه بزنیم روی لوس یعنی خیلی ساده میگیرن قضیه رو. مثلا پرسپولیس میاد به رونالدو پیشنهاد میده، رونالدو میگه که اوکی حالا بیایم حرف بزنیم ببینیم چی میشه. ولی اگه بزنیم مثلا استریکت مثلا بارسلونا بهش پیام میده 100 میلیون بهت میدم، نه نمیام. خب میذارم اون لوس میخوایم بریم منچستر. ولی یکی اصلا قابلیت دسترسی نداریم بهشون، فاینانشال تیک اووره که از نظر مالی هم همه کارا خودت انجام بدی، اینترنشنال جاب آفر و کارهای در صورت تیم ملی و ملی مثلا بخوای کار بگیری. حالا اینا مهم نیستن. ما والد استیشن خیلی اوکی. خب ادوانس رو میزنیم و وارد گیم میشیم. یکم شاید طول بکشه این قضیه ولی خب خوبه. سیو میکنیم به این صورت. وارد بازی شدیم الان. به عنوان رونالدو بازی کنیم یا تیم ترجیح میدم به عنوان رونالدو بازی کنیم. I'm Derek Ray and with me in the commentary position is the former Arsenal and England خب چی گفت؟ یه بار گوش بدیم. Back Lee Dixon and we خب گفت من اسمم درک ری و دفاع قبلی فولبک گفت دیگه. دفاع قبلی آرسنال با منه لی دیکسن. A pre-season group stage action coming right up for you. Lee, this ought to be special. خب ببینید یه چیز باحالی که الان شنیدم میگه coming right up for you. میگه که چیزی که قرار ببینید قرار براتون پخش بشه و دیده بشه این برنامه است. مراحل گروهی یا پیش گروهی مسابقات. پس تو تلویزیون دیدیم میگه مثلا تا چند دقیقه دیگر تا لحظاتی دیگر سریال دودکش پخش خواهد شد. این هم همونه. Coming up. First game of their pre-season, time to dust off those cobwebs and start getting the fitness back, Derek. Wouldn't be surprised to see the manager give some of the young players a ride out too. There's definitely a few on the cusp of breaking into the first team. خب ببینید دو تا صدا داره پخش میشه. یکی بک‌گراند داره دونه دونه اسم بازیکن‌ها رو میگه. خب که خب اونو کاری نداریم. ولی اینور ایشون آقای لی دیکسن با لهجه درجه‌ای که بریتیشش داشت توضیح میداد که این بازی‌ها برای اینکه سریعتر بازیکن‌ها فیت بشن و برگردن به اون دوران اوجشون که تو مسابقات خوبتر عمل بکنن. Number 7, Cristiano Ronaldo. Thank you. Enjoy the game. Thank you. Enjoy the game. لذت ببر. And the match begins. Well, they've given him too much space. Given him too much space. خیلی بهش فضا دادن. Well, nothing productive really. Nothing productive really. همچین خوب باز نکرد. به در بخور بازی نکرد. پروداکتیو نبود. سازنده نبود حرکت. Federico Chiesa. Excellent assessment of the situation at the back.
excellent assessment of the position. یه فوق‌العاده بررسی کرد اون اتفاقی داره میفته رو. And now Dominic Calvert-Lewin. Well, he's lost the ball. توپ رو از دست داد. He lost the ball. آها یه فرصت. He's in with a chance. He's in with a chance. Cristiano. And a throw in it's going to be. Able to close down the shot. Able to close down the shot. Well, he's thwarted him almost effortlessly. تونست که جلوی شوت منو Under a fair bit of بگیره. pressure. And it crossed the touchline, so a throw in here. خب cross touchline. touchline گفت. از اون خط تاچلاین بهش میگن. از اونجا رد شد توپ و اوت. The throw in. Throw in به معنای پرتاب اوت. Richarlison. And the remit of any referee to stop play. It's what he's going to do, so the player can receive attention. اوکی. گفت که داور بازی نگه می‌داره تا اون بازیکن receive attention بهش توجه بشه. یعنی چی؟ یعنی بیان بهش کمک بکنن مصدوم شدن. منظورش کلا این بود. داور دستور میده که از Substitution for Everton coming off the pitch. Number 6, Allame. خب Coming onto the substitution. pitch. Number 4, Mason Holder. اوکی. substitution به معنای تعویض. So following the injury به معنای مصدومیت. این بالا زیر ویدیو من شما نمی‌بینید. Well, nothing comes of it. Nothing comes of it. نتیجه نداشت. Nothing comes of it. Sigurdsson. Keeper not concentrating. Keeper not concentrating. یعنی چی؟ یعنی دروازه‌بان مثل که حواسش نیست. تمرکز نداره. Concentrate به معنی تمرکز. Morata. And he's in. Oh. Through he was then, but he's fluffed his lines, Lee. Well, he just put his head down there and hit it. He's got to do better than that. مسیر شوتش رو گم کرد. And there it is, the half-time whistle. خدا شکر. حالا من اینجا رو رد میکنم واسهتون که برسیم به مرحله نگوشیشن. خب آقا من تا این دوربینو بستم ترانسفر آفر واسم اومد و از لیورپول برامون پیشنهاد خرید اومده. کریستیانو واسهتون میخونم. I have received and accepted a bid for you from Liverpool. یه پیشنهاد برات اومده و من تاییدش کردم، قبولش کردم از لیورپول. Your agent has spoken with them. Agent باهاتون صحبت کرده. I believe and I understand they're offering you a wage of $350,000 per week. $350,000 برای هر هفته من ویج در نظر گرفتن. ویج میشه حق و زحمه. یعنی الان گوگل ترنسلیت نگاه کردم اون معادلش نمیدونم. You to think this move over and let me know whether you wish to agree the transfer of or if you rather reject it in favor of staying here with us at Pmates deal. میگه که میخوام بهش فکر بکنی و تصمیمت رو بگیری و به من بگی که میخوای که قبول بکنی یا نه میخوای رد بکنی و بمونی که با ما باشی. Regards Pmates Calcios Manager. ویو آفر رو میزنیم و نه اینجوری نمیخواستم. یه حالتی داره اینو بهتون بگم. فیفا میری خودت با ما بازی کن با کت شلوار تمیز، یعنی میشینی صحبت میکنی. برای قسمت بعد حتما اونو پیدا میکنم. من فکر میکردم همینجاست. خب من الان اکسپت میکنم، امضا کرد الان، ولی اینو نمیخواستم. میخواستم بریم اونجا صحبت بکنیم، مکالماتش رو بشنم. الان من بازیکن لیورپول شدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. ممنون میشم اگه چنل رو سابسکرایب بکنید، پیج رو فالو بکنید و منتظر بمونید تا توی قسمت بعد بریم و این مکالمات جذاب موقع خرید و فروش بازیکن‌ها رو هم از نزدیک ببینیم اگه وجود داشته باشه. اگه تو فیفا 20 بود، فیفا 19 هم بود، اینجا نمیدونم چرا نیست. شاید من مسیرش رو برفتم. به هر حال as always I'm Pooya and I live
English. Peace out.